خب استودیو جدید، بک‌گراند جدید، من جدید، میز جدید و صندلی قدیمی. اینجا کاردانه و یک ویدیو دیگه با من بابک هستید. خب آقا، نکته‌ای که وجود داره، نظرتون اول درباره بک‌گراند و تم جدید بگید که امیدوارم خوشتون اومده باشه. و تو این ویدیو اومدیم همینطور که میدونید واسه ویندوز 11 اقدام کنیم که چجوری نصبش کنیم، اونم بدون اینکه بخوایم دردسر خاصی بکشیم و صرفا آپگرید انجام بدیم، نه اینکه یه دفعه کل ویندوز رو بزنیم بریزیم تو آشغالی ویندوز قبلی اونو یه دفعه بیایم ویندوز 11 از جدید نصب کنیم. تو این ویدیو میخوام این آموزش رو بهتون بگم و بچه‌ها به نظر من ویندوز 11 رو نصب کنید که خدایی نکرده مشکلی که توی ویندوز 7 به ما برخورد یا ویندوز 8 تو ویندوز 12 ما بر نخوره. چرا؟ چون که بچه‌ها تم ویندوز 12 و ویندوز 11 نزدیک به هم، اما فاصله شون با 10 خیلی زیاده و این فاصله ممکنه واسه ما آزاردهنده بشه به مدت طولانی. اما کسایی که حداقل سیستم ویندوز 11 رو ندارن این ویدیو رو به نظرم به دردشون نمیخوره. چون کاری که قرار انجام بدید نیاز داره که حداقل سیستم ها رو داشته باشید. اگه سیستمتون ضعیفه و بازم به ویندوز 11 علاقه داره و دوست دارید بدونید چه شکلی، یادش بگیرید از روش ویدیو بگیره و نظرتون رو دربارش ابراز بکنید. حالا داخل هر جمعی شما نیازه که داخل این ویدیو کامنت بزنید و ویدیو بعدی رو واسه کسایی که سیستم ضعیف دارن اختصاص بدم که بتونن ویندوز 11 رو سیستمای خودشون هم اجرا بکنن. حالا در حالت کلی بچه به نظر ویندوز 11 باید نصب بشه، با اینکه خودم قبلا این حرف رو تکذیب میکردم، اما به خاطر تم و اون غافلگیری که دوست ندارم برام اتفاق بیفته داخل ویندوز 12 پیش نیادش این کارو میکنم و توصیه میکنم شما هم این کارو بکنید. و خب نکته‌ای که وجود داره اینی که قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو یه لایک هم بکن و بعدش بریم سراغ ویدیو. آقا طبق معمول اسپانسر کانال ما میشه گفتش، نه صرفا این ویدیو که دستشون واقعا درد نکنه، از اول کانال تا الان هم سروراشون هم تقویمشون رو در اختیار من و مخاطبام گذاشتن. خیلی متشکرم از نوکووی پی که دو بار بچه‌ها تخفیف خورده. کل بسته‌هایی که دارن داخل کانالشون میتونید لینکاشون همیشه داخل دیسکریپشن من گذاشتم، میتونید برید مراجعه کنید. سرورای خیلی به صرفه‌ای الان اضافه شده بهشون که میتونن با قیمت پایین با بازده بالا در خدمت شما بذارن که یه فیلترشکن خیلی خوب و ثابت داشته باشید بدون اینکه مشکلی واسه شما در بازیاتون یا در کارهایی که انجام میدید یا در سایتایی که میرید پیش بیاد. اینجا کاردانه و اسپانسر این برنامه نوکووی. خب بچه‌ها، در هیته اول وارد گوگلتون میشید و وارد این سایت میشه. بچه‌ها آدرس این صفحه رو داخل دیسکریپشن براتون گذاشتم و خیلی راحت میتونید پیداش کنید و کافی بچه‌ها اولین گزینه‌ای که واسه ما آورده رو دانلود بکنید که بچه‌ها یه جور آپدیت گرفتن از ویندوز 10 به ویندوز 11. بچه دانلودی که کردید فقط نکته که وجود نیازی به هیچ گونه وی پی ان نیستش. حالا من از قبل دانلود کردم و نصبش هم کردم، فقط بخوام مراحلش رو بهتون یاد بدم. این شکلیه که بچه باز میکنید اون اپی که به شما داده، یا گزینه یسونو میاره، شما رو یس کلیک میکنید و بچه حالت عادی واسه شما یه گزینه میاره که الان میگه آقا this device is already running و خب نیازی نیستش که من کاری انجام بدم، اما دو گزینه واسه شما میاره. بچه یه دونه اینستال کردنشه که گزینه سمت راسته و شما میتونید روی اون کلیک کنید و 3 مرحله داره. اولیش دانلوده و بعد نصب کردن و در آخر هم ریستارت میشه و به ویندوز جدیدتون دست پیدا خواهید کرد. فقط نکته که وجود داره بچه اگه 1% با مشکلی برخوردید داخل صفحه، اینجا براتون مشکل رو براتون مینویسه. شاید نیاز به برنامه‌ای داشته باشید، شاید به نیاز به درایوری داشته باشید که خودش همه این راهنمایی رو بهتون انجام میده و لینک دانلودشون به اختیارتون میذاره و هیچ مشکلی قرار نیست پیش بیادش. خودش اتوماتیک همه کار رو انجام میده. آقا مرسی که تا الان ویدیو رو نگاه کردی. اینجا کاردانه و نکته که وجود داره بچه ویدیو پایین آخرین ویدیو و ویدیو بالی ویدیویی که مرتبط با همین ویدیو بگم ویدیو شد، ولی امیدوارم خوشتون اومده باشه بچه. تا ویدیو بعد خدا نگهدار. لایک و کامنت و علاوه خصوص نظر درباره ویدیو بعد دارید حتما برای من بنویسید که واقعا ایده کم دارم. اینجا کاردانه و خدا نگهدار.